سلام دوستان عزیزم، خوش آمدید به کانال فهیم بافت. امروز آموزش بافت این بولیز خوشگل رو داریم که ببینین که چقدر طرحش قشنگ هست که شما هم به صورت بولیز هم به صورت پیراهن بلند میتونین ببافینش. شما میتونین این بولیز قشنگ رو با نخهای ابریشم یا نخهای کتان، حالا ایرانی یا خارجی بودن نختون، ضخامت یا ظرافت نخ شما سلیقه‌ای هست، میتونین انتخاب کنین، تهیه کنین و شروع به بافت کنین. ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنین و مشترک شین به کانال فهیم بافت و اگر از آموزش خوشتون اومد حتما لایک کنین، خیلی ازتون سپاسگزارم، و اینکه نظرات خودتون رو به صورت کامنت برام بنویسین که بدونم که چه جور آموزشی رو دوست دارین تا بیشتر اون رو براتون ضبط کنم و منتشر کنم توی کانال. حالا بریم سراغ آموزش بافت این بولیز قلاب بافی شده خیلی زیبا و آسان. خب دوستان عزیزم دقت بفرمایید، الان من برای آموزش چون ببینین نه نخ من نه قلاب من مثل مال شما 100% نیستش. پس برای آموزش الان ببینین از قسمت یقه این بولیز بافته میشه و من الان عکسش رو کاغذ کشیدم و اون گوشه ها رو هر کدوم 2 خونه به خودش اختصاص میده برای زیر بغلا. اما من برای آموزش برای پشت و جلو و آستینه هر کدوم 13 تا در نظر میگیرم که خب طبیعیه که برای شما این اعداد فرق میکنه، این اندازه ها فرق میکنه. و بعد این 4 تا 13 تا و اون 8 تای گوشه ها رو یعنی 2 4 6 8 اینا رو با هم همه رو جمع میکنیم و 60 تا دونه به ما میده که ما یعنی باید 60 تا زنجیره سر بندازیم. و دوستان عزیز ببینین قلاب شما، سایز قلاب شما، سایز نخ شما، اون اندام و جثه‌ای که میخواین براش ببافین خب طبیعیه که با اندازه های من فرق میکنه. پس شما بذارین از روی بولیزی که کش نمیاد و اندازش رو دوست دارین بر مبنای اون تعداد زنجیره هاتون رو سر بندازین. خب حالا من 60 تا زنجیره رو سر انداختم و بعد این رو با پایه وصل به هم اتصال دادم و حالا برای شروع رج اول 3 تا زنجیره میزنم و اون 3 تا زنجیره رو حالا کاری ندارم و میام 13 تا پایه بلند تو 13 تا خونه میبافم که الان بافتم اینجا. و حالا میام بافت اضافه کردن زیر بغل رو پیاده میکنم که 2 تا خونه رو درگیر میکنه. تو خونه اول 2 تا پایه بلند در کنار هم میبافم، 2 تا زنجیره بینش میزنم و حالا میرم تو خونه دوم دوباره 2 تا پایه بلند در کنار هم میبافم و این اضافه کردن زیر بغل این بولیز برای ما محسوب میشه. و بعد توی 13 تا خونه دوباره 13 تا پایه بلند میبافم که الان بافتم و حالا باز اضافه کردم و زیر بغل این سمت رو پیاده میکنم تو 2 تا خونه. خونه اولی میام 2 تا پایه بلند در کنار هم تو 1 دونه خونه میبافم و بعد 2 تا زنجیره میزنم. حالا میرم خونه دومی، تو خونه دومی هم 2 تا پایه بلند در کنار هم میبافم. و حالا دوباره 13 تا خونه رو 13 تا پایه بلند میبافیم به این صورت و باز 2 تا خونه رو میایم توش اضافه کردن رو پیاده میکنیم که برای زیر بغل سمت پشت هستش. تو خونه اولی 2 تا پایه بلند بینش 2 تا زنجیره. حالا میریم سراغ خونه دومی، تو خونه دومی هم 2 تا پایه بلند در کنار هم میبافیم. و حالا توی 13 تا خونه باز 13 تا پایه بلند میبافیم، میریم جلو. به این صورت الان من بافتم و اینجا دیگه انتهای رج ببینین یه خونه میمونه که تو اون ما میایم 2 تا پایه بلند رو میبافیم در کنار هم
2 تا زنجیره میزنیم. حالا اون 3 تا زنجیره که اول رج زده بودیم همونجا زیرش یه دونه پایه بلند میبافیم. درست شد؟ حالا اون یکی پایه بلنده همون 3 تا زنجیره هاست که اول رج زدیم و بعد پایه اتصال میزنیم به بالای اون 3 تا زنجیره ها و این رج اول برای ما دیگه تموم میشه. و به این صورت ببینین الان اینجا یقه برای ما شکل گرفته که حالا وقتی اندازه های شما زنجیره های شما بیشتر باشه خب این یقه برای شما بزرگتر خواهد بود. حالا برای شروع رج اول بافت و یه خونه انتقال میدیم به جلوتر و بعد 5 تا زنجیره میزنیم و در کنار این 5 تا زنجیره که زدیم همونجا زیر این زنجیره ها یه پای بلند میبافیم و حالا 2 تا زنجیره میبافیم، 2 تا خونه رو جا میذاریم، تو خونه سومی یه پایه کوتاه. حالا با 2 تا زنجیره از این قسمت دیگه خارج میشیم، 2 تا خونه رو جا میذاریم و توی خونه سومی میایم یه پایه بلند میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و همونجا در کنار اون پایه بلند اولی دوباره یه پایه بلند دیگه میبافیم و مجدداً با 2 تا زنجیره از این قسمت خارج میشیم، 2 تا خونه رو جا میذاریم، تو خونه سومی یه پایه کوتاه میبافیم و 2 تا خونه رو جا میذاریم، توی خونه سومی دوباره یه پایه بلند میبافیم، 2 تا زنجیره و همونجا در کنارش یه پایه بلند دیگه میبافیم و بعد مجددا 2 تا زنجیره میزنیم و حالا رسیدیم به این گوشه که رسیدیم ببینید این وسطش که 2 تا زنجیره زده بودیم از رج قبل میایم یه افزایش انجام میدیم، یعنی 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و همونجا در کنارش 2 تا پایه بلند دیگه اضافه میکنیم و اینجا رو دقت کنیم ببینیم ما با 2 تا زنجیره اومدیم این گوشه رو بافتیم، با 2 تا زنجیره هم خارج میشیم، بعد 2 تا خونه رو جا میذاریم و عین اون سمت راست یعنی میایم یه پایه بلند، 2 تا زنجیره، یه پایه بلند همونجا در کنارش اضافه میکنیم و بعد 2 تا زنجیره میزنیم، 2 تا خونه رو جا میذاریم و یه پایه کوتاه میبافیم. یعنی میخوام بگم که عین سمت راست باید باشه و این گوشم که همچنان برای ما ادامه داره تا زیر بغلی که میخوایم حالا گشادی و تنگی آستین و زیر بغل باشه و به همین صورت دور تا دور رج رو میبافیم که الان من بافتم. ببینین این گوشه هستش و در کناره های گوشه برای من نگاه کنین چه بافتی افتاده، پای کوتاه ها نیافتاده برای من، 2 تا پایه بلند بینشم 2 تا زنجیره ها افتاده و بعد دیگه اتصالمو انجام میدم اینجا به بالای سومین زنجیره از زنجیرهایی که اول رج زده بودیم و به این صورت رج دوم برای ما دیگه تموم میشه. حالا بریم سراغ رج سوم. برای شروع رج سوم دوباره بافتمون رو انتقال میدیم یه خونه جلوتر و بعد 3 تا زنجیره میزنیم و همونجا در کنار 3 تا زنجیره ها میایم و یه پایه بلند میبافیم و اینجا بافت فندقی رو شکل میدیم و بعد 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره یه بافت فندقی دیگه، یه پایه فندقی دیگه میبافیم با 2 بار نخ روی قلاب انداختن و مجددا 2 تا زنجیره میزنیم و یه پایه فندقی دیگه میبافیم. ببینین یعنی ما باید 3 تا الان اینجا پایه فندقی داشته باشیم و 2 تا زنجیره میزنیم و این میایم اینجا که پایه بلند رج قبل بافته بودیم دوباره اون وسط پایه بلندا یه پایه فندقی، 2 تا زنجیره، دوباره یه پایه فندقی. این پایه فندقی میتونین با 3 بار یا 2 بار نخ روی قلاب انداختن ببافینش و دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و یه پایه فندقی دیگه با 2 بار نخ روی قلاب انداختن. بریم به دست من نگاه کنین، ویدیو رو از قسمت تنظیمات بالای صفحه هم سرعتش رو کم کنین هم کیفیتش رو ببرین بالا.
پس این دوتا زنجیره رو که بعد بافتیم، ببینید الان رسیدیم به گوشه و این گوشه همینجوری همه رج‌ها تکرار میشه تا ما برسیم، گفتم خدمتتون، به زیر بغلی که دیگه اندازش برامون اوکی هست، گشادی و تنگیش. ببینید الان من عین زیر بغل رو بافتم، با دوتا زنجیرم این قسمت خارج شدم و اومدم این سمت دوباره 3 تا فندقی بافتم، بینشم 2 تا زنجیره هر کدوم زدم و به همین صورت دور تا دور رج رو میبافیم. خب دوستان عزیزم، من رج 3 رو بافتم و ببینیم بافت ما به این صورت در میاد. وقتی که اون مقداری که میخوایم، حالا تا زیر بغل خدمتتون عرض کردم، تا اون اندازه‌ای که میخوایم گشادیش باشه. و این بازم خدمتتون میگم این گوشه ها همینجوری تکرار میشه و اندازه‌ای که شما سر انداختین خب طبیعیه که دور یقه شما بزرگتره، اما این گوشه ها همچنان تکرار میشه. اگر نخواستین زیر بغل خیلی براتون گشاد در نیاد، به جای اینکه 2 تا پای بلند، 2 زنجیر 2 تا پای بلند ببافین، یه دونه میتونین پای بلند ببافین یا همون 2 تا رو ببافین، بینش یه دونه زنجیره بزنین. حالا میریم سراغ رج بعدی. برای شروع رج جدید میایم و رج رو با 4 تا زنجیره شروع میکنیم و داخل هر کدوم از این فضاها رو یه دونه پای بلند، یک دونه زنجیره میبافیم. الان ببینید یه دونه پای بلند، یک دونه زنجیره. دوباره داخل این فضا یه دونه پای بلند، یک زنجیره و همینجوری این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به گوشه، به زیر بغل برسیم. خب الان من رسیدم به این گوشه، یه دونه زنجیره رو که خب میزنم و این گوشه همون بافت رج قبل رو پیاده میکنم. 2 تا پای بلند، 2 تا زنجیره و همونجا در کنارش دوباره 2 تا پای بلند میبافم. دقیقا مثل رج قبل دیگه. ببینید این گفتم خدمتتون همینجوری تکرار میشه تا اون مقداری که دیگه شما میخواین که میگین مثلا کافیه دیگه، نمیخوام بیشتر از این حلقه آستین برای من گشاد بشه یا اندازه‌شو براتون دیگه اوکی خواهد بود. و بعد با 2 تا زنجیره از اون قسمت، با یه دونه زنجیره از اون قسمت خارج میشیم و توی هر کدوم از این خونه ها رو باز یه دونه پای بلند، یه دونه زنجیره میزنین که الان من دور تا دور رج رو بافتم. حالا برای شروع رج جدید دوباره 3 تا زنجیره میزنم و باز میام ببینین بالای هر کدوم از این گندمیا و توی فضاهای خالی یه دونه پای بلند میبافم. دیگه زنجیره این رج نمیزنیم. بعد به گوشم که رسیدیم دیگه همون بافت گوشمون رو دوباره پیاده میکنیم و میبافیم. خب دوستان نازنینم، ببینین من تا انتهای رج رو بافتم و حالا شما به بافتتون ادامه میدین و همینجوری این رج 2 و 3 و 4 و 5 رو هی تکرار میکنین تا اون مقداری که میخواین و بعد ببینین به این صورت دیگه بولیزتون رو تا میکنین و آستین رو دیگه میگیرین و حلقه آستین و کاپ آستین اون مقداری که دیگه اوکی بود تا همونجا دیگه بافتتون رو استوب میکنین، کات میکنین و دیگه حلقه آستین رو میبندین. حالا من یه چند رجی میبافم بعد میام خدمتتون. خب ببینید الان من یه مقداری بافتم الان و رج رو شروع کردم با این پای بلندا. ببینید این رجی هستم که الان این پای بلندا رو دیگه کلن دارم میبافم، یعنی زنجیره چیزی نیستش و الان اینجا دیگه میخوام حلقه آستین رو ببندم. وقتی که اون پای بلندا رو بافتیم حالا این 2 تا گوشه ها رو روی هم قرار میدیم و ببینید این میشه آستین برای من دیگه.
و وقتی دوتا گوشه رو روی هم قرار داریم یه پایه بلند میبافیم و کارمون رو برمیگردونیم و حالا دوباره ببینین بالای هر کدوم از این پایه های رج قبل، حالا گندمی های رج قبل میایم و یه پایه بلند میبافیم، دقیقا مثل اون سمت جلو، و این پایه بلند رو میبافیم تا برسیم به گوشه سمت مقابل. دوستان من رسیدم به گوشه این سمت و باز دوتا گوشه رو روی هم قرار میدم و یه پایه بلند از داخل هر دو رد میکنم و میبافم و ببینین دیگه حلقه آستین برای من شکل میگیره و باز پایه بلندا رو میبافیم تا برسیم به همون جایی که بافت رو شروع کرده بودیم و دیگه اتصال میدیم و این قسمت و این رج برای ما دیگه تموم میشه. خب حالا دوستان اگر که بافتین و خواستین پایین بولیزتون یه مقداری گشاد و آزاد در بیاد، این پایه بلندا رو خب تعدادش رو بیشتر میزنین، یعنی در هر خونه مثلا 2 تا پایه بلند میبافین و اون قسمت بالا هم به جای اون فندقی ها مثلا 4 تا فندقی میبافین و همین باعث میشه که کلا بولیزتون گشادتر شه، همین که قسمت پایینش هم گشادتر براتون در میاد و دیگه به بافتتون ادامه میدین تا اون مقداری که در نظر دارین. یعنی دیگه ببینین رج ها تکراری هستش و به این صورت الان من یک چند رجی بافتم و ببینین که بافتش چقدر قشنگه. یعنی در اصل طرح این بولیز قلاب بافی شده قشنگ ما در 4 رج شکل میگیره. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. ممنونم از اینکه تماشا کردین. خوشحال میشم که نظراتتون رو برام کامنت کنین. تا آموزش بعدی، خدا نگهدارتون.